منیژه دوستی و سال تولدش 1995 ساکن نویه دنقره که 12 نوامبر سال 2022 در پی لطکوب بیر رامونا از طرف شفرش در بیمارخانه مرکزی این نویه تحت طبابت قرار داشت. دیگر یگان بار به اوش آمده صبح 7 نوامبر از عالم چشم پوشید. از این زن قربانی به جالی شفر 3 فرزند خردسال یتیم ماندند. به شوهر او شمس‌الدین رامونوف اکنون تا 15 سال زندان تهدید میکند. ساعت 9:30 جان داد. متاسفانه 5 شبانه روز تلاش‌های طبیبان برای نجات منیژه دوستی و از چنگال مرگ ناکام ماند و صبح 7 نوامبر ما او را از دست دادیم. خبر دادم به پایگاه خبری بامداد در بیمارستان مرکزی نویه دنقره. بامداد قبلا خبر داده بود که شمس‌الدین رامونوف سال تولدش 1991 ساکن کوچه گدر استریت الهوی شهر دنقره بگاه 12 نوامبر سال 2022 در حالت مستی در خانه استقامتیشان با همسرش منیژه دوستی و سال تولدش 1995 مناقشه کرده. در جریان این جنجال عائلوی همسرش را زیر باران مشت و لغت گرفته است. به گفته منابع بامداد شمس‌الدین رامونوف بعد از مشت و شته‌های او به زمین افتادن و از اوش رفتن همسرش هم آرام نگرفته باز با چند ضربه دیگر به سر این زن بیچاره زده است. سبب مناقشه بین زن و شوهر معلوم نیست ولی به گفته همسایه احتمال دارد که بدمستی شمس‌الدین رامونوف سبب جنجال شده باشد. به گفته همسایه شمس‌الدین رامونوف در کان طلای دره رامید کار میکرد و درآمد خوب داشت ولی بسیار می‌نوشید. در پی آن حادثه منیژه دوستی و را در حالت وزنین به بیمارستان مرکزی نویه دنقره آوردند و طبیبان 5 شبانه روز باز برای نجات جان این جوان زن از چنگال مرگ مبارزه بردند ولی نتوانستند او را نجاتند. منیژه دوستی و از همان بگاه 12 نوامبر در حالت کما یعنی بیهوشی قرار داشت و طبیبان وضع او را خیلی وزنین می‌خواندند. شمس‌الدین رامونوف را همان بگاه 12 نوامبر بعد لطکوب همسرش کارمندان میلیشیای نویه دنقره با خود بردند. هنوز معلوم نیست که آیا به ضد او پرونده جنایتی کشودند یا نه و اگر کشوده باشند بر اساس کدام ماده کودکس جنایتی. ماده 110 کودکس جنایتی تاجیکستان برای قصداً رسانیدن ضرر وزنین جسمانی به سلامتی همچون جزا از 5 تا 15 سال زندان را پیش بینی میکند. ماده 117 برای عذاب و عقوبت از جمله عذاب و عقوبت شخصانی از لحاظ مادی از نفر گناهکار وابسته از 3 تا 7 سال زندان را پیش بینی میکند.